خیلی خوش آمدی. ما همزمانی الان در واقع با جایزه ای که در کن داده شده به همکارت و در واقع کارگردان خوبمون آقای فرهادی و شهاب حسینی، ظاهرا تبریک گفتی تو فضای مجازی به شهاب. بله، من با اینکه تقریبا چون اطلاع ثانوی هم نوشته بودم خداحافظی کردم، اون لحظه نتونستم، یعنی برام مهم نبود چه اتفاقی میفته، اصلا از تصمیمم برگشتم یا نه، اصلا هیچ چیزی مهم نبود. اولا اینکه من با شهاب خب 7-8 ماه کار کردیم و اون موقعی که من پای تلویزیون نشسته بودم به عنوان یه بیننده، شهاب داشت بازی میکرد و این سیر سعودی شهاب رو دیدم و در این حال میگم خودش هم پسر خوبیه، هم بازیگر خوبیه، هم به نظر من این جایزه بازیگری بین المللی و بازیگری ما کم داشت، ما کارگردانامون، ما هیچ وقت به نظرم به اون حد نرسیدیم بگیم بازیگرهامون میتونن که افکار رو در تمام دنیا اقناع بکنن، چون بازیگری بر حسب فرهنگ هاست و فرهنگ کشورهای دیگه با ما خیلی نزدیک و قرابت ممکنه نداشته باشه، مخصوصا کشورهای مدرنی که صاحب سینما هستن. این اتفاق خیلی اتفاق به نظر من ویژه‌تری حتی نسبت به کارگردانی هم بود. حالا ممکنه که خیلی ناراحت شد، ولی کارگردانی یک نوع فن و هنره که آدم میتونه بست بده و جهانیش بکنه. بازیگری خیلی به فرهنگ و به بومیگری آدم ها ربط داره. خب به قصه و به فضا اینا هم ربط داره، ولی در واقع ولی در حال بازیگری ریشه بومیگریش بیشتره. به خاطر همین وقتی این اتفاق افتاد شوق من خیلی مضاعف بود که شهاب جایزه رو گرفت. بعدم یه شوخی هم مثلا من حالا خودم کردم با دوستی که داشتیم میدیدیم این صحنه رو، گفتم اگه شهرزاد دو شروع بشه این جایزه کنم که گرفت، خوشم که پسر خوبیه، بازیگر خوبیم هست، من نمیدونم نویسنده ها چیزی میخوام بنویسن که من شهرزاد نگه دارم. اون از در کار ما سخت میکنه، ولی خیلی گوش تفیق. تا گفتی از مجازی اومده بودی بیرون بعد در واقع چرا اومده بودی بیرون از واسه مجازی بعد دوباره؟ ببینید من ما الحمدلله با هم کار کردیم، من سال اول سینمایی با شما کار کردم، من خیلی اون موقع واقعا اینجوری نبود، فضای مجازی به این شدت نبود، نهایتاً 4 تا اینترنت و سایت بود، هر کسی به فضای مجازی اینقدر دسترسی نداشت. من خب مال اون دوره دهه 60 هم بر اساس یک سری اصولی بزرگ شدم که ترجیح میدم وقتی دارم میرم جلو اونقدر ازش استفاده کنم و وقتی چیز جدیدی میاد به تناسب ازش استفاده کنم، ولی فضای مجازی به نظرم دست جوانای خیلی، یعنی اکثریتشون جوانای به نظرم هم بین 13-14 تا 20-21-22 سال هم تقریبا هنوز زندگی رو نچشیدن، بلکه با زندگی رو بهش همه فضای مجازی یا تلگرام یا در فرقی بین تلگرام و اینستاگرام مثلا فیسبوک خب جا افتاده الان، ولی خب ما نداریم. اوایل فیسبوک هم همین بود، اینستاگرام هم درست میشه، یه مدت طول میکشه ما قاعده بازی با این چیزا رو یاد بگیریم. بعد من از اینستاگرام که من تعهد داشتم به پروژه شهرزاد، اولین پروژه خصوصی بود که کار میشد، ما تعهد داشتیم که این سرمایه گذاری که این ریسکو کردن رو کمک بهشون بکنیم. دیگه من تو قسمت 11 یا 12 بود که احساس کردم من تعهد رو انجام ندادم، چون آقای امامی به من گفت شما اینستاگرام نداری، من احساس کردم دلشون میخواد من بزنم، بعد گفتم میخوایم خودمون بزنیم، خب خودم زدم و اونجا هم فقط بچهای شهرزاد بودن، من پستای شهرزاد رو فقط گذاشتم و چند تا تبریک تسلیت، دو تا تسلیت بود، خدا رحمت کنه همینجا آقای سلحشو و همچنین آقای نجفی صدا بردار عزیزمونو، و یه دونه پستم برای خانمی زدیار که من سر کار بودم گذاشتم. یعنی من عملا با تصاویر دارم میرسونم که نوع حرف من چیه. خب من دارم از یک فیلم و از کسانی که احساس میکنم قدر شناسی میکنیم اومدیم جلو، تا یه اتفاقی افتاد که خانه سینما از ما دعوت به عمل آورد برای یه مراسم. من اولین بارم بود پام بذاشتم خانه سینما. چه مراسم بوده؟ آقای میرکرمی دعوت کرده بودم یه گفتگویی برای یک سامانه به اسم 30-70. آها. و من هیچ وقت چیز دارم، ولی احساس کردم خب امروز داره سریال ما پخش میشه و
و اگه قرار به تبلیغی هست برای سینماگر، خب ما بکنیم، چرا که نه، فردا یکی دیگه است. به همین سادگی گفتم که خب الان وقتش نیست مثلا آدم بخواد چیز بکنه، بریم ببینیم اگه چیز خوبیه خب این کارو بکنیم. گفتن یه سامانه به اسم 3070، چون شما میدونید ما همیشه هنرمندا و عزیزانمون که ماها دیده میشیم، دستمزدامون هم خوبه، زندگیمون هم در حال حاضر اوکییم، ولی خیلی ها هستن که روزگار جای ماها بودن و امروز بیمه ندارن. خب اینا هم روشون نمیشه بیان بگن ما نداریم. اونجا اینجوری بود که آقا یه دولتی مثلا بیمه میده یه دولتی نمیده، هی این باجخواهی گرفتن رفتن. حالا کار به این چیزای سیاسی من ندارم، بیایم یه سامانه‌ای درست بکنیم مثل 3090 فوتبالیستا که هواداران خودشون پول می‌ریزن، این میره تو حساب خانه سینما و این برای بیمه، برای تعاونی مانند میشه، یعنی میخوام مسکن براشون بگیرم برای 5,000-6,000 اعضا. من گفتم اوکی باشه، فهم ما باید چیکار بکنیم. گفتم مثلا شما خاطراتتون رو مثلا اینجا تعریف کنید. گفتم من خیلی سخته من چیز خصوصی زندگیمو بگم، ولی من اوکی ام، مشکل ندارم که اگه کمکی میکنه. گفتم شما خب الان چون روبوسی سفیرانش میشین، بعد بچهای دیگه اضافه میشه. من این گذشت و خیلی کیا بودین اونجا؟ کسایی که الان بودین اونجا بازیگرا؟ همه بازیگرا من خانم افشار بود، خانم کریمی بودن، خانم نعمتی بودن، کارگر آقای رادان بودن، عرضم بود خانم معتمداری ها، نه خانم معتمداری اونجا نبود ولی مثل که بعدش اضافه شد، آقای کیانیان اضافه شد. اینا همه یک عددی دارن، سامانه یا صندوقه، عدد مثلا به عدد من اون رو مثلا میریزن، بعد 200 هم مثل که کم میشد. خب شاید خیلی نگم ولی من احساس میکنم باید بگم که 200 ازتون کم میشه و نظرم بی خودی هم نریزی. من 10 روز این رو داشتم، نمی‌دونستم واقعا چیکار بکنم. فضای مجازی رو می‌شناختم که وارد یه بازی میشیم. گفتم خدایا من حوصله توضیح هم نداریم، چون خود سامانه باید بیاد توضیح بده. من اینو گذاشتم 3070. این اولین بارم بود من عکس خودم رو می‌ذاشتم، چون من اعتقادی ندارم وقتی عکسم به در و دیوار هست خودم از خودم عکس بگیرم. من نمی‌فهمم، من سلیقه من نیست. خب عکس خودم رو گذاشتم 3070، گفتم اینم اینجوری تو دیدم یک سری از عزیزان که همیشه هستن، برای همه هم هستن، یعنی نازک نارنجی و دل بخوام بگم ناراحتیم از این نبود، این که از مردم پول میگیرین، یعنی دست حالا گدایی تو ما رسید. اینا بعضی اینا میان بعدن تو فاز مجازی. بله بعضی موقع بعضی از اتهام ها انقدر سخیف هست که من ترجیح میدم از اون بازی بیام بیرون تا اینکه توضیح بدم و افکار عمومی رو باز بکنم. نوشته شده در جهت حمایت سینمای ایران. بعد دیدم مثلا یه دوست عزیزی همون سریع اصلا حیرت کردم، دیدم زده که خب این موقعی که پولهای کلم میگیرید نگه دارید برای روزهای فلانتون. گفتم چشم، گفتم که من عذرخواهی میکنم، چون من چیز ندارم که حتما مردم با من باید احترام بکنم، ولی فکر کنم یه احترام متقابلیه. ما به نظر من هنرمندامون خیلی شریف بودن در طی همه این سالهایی که تاریخ سینما ایران رو میخونیم. اصطلاحیه که ما همش میگیم خیلی عاقبت به خیر دنیوی نداشتیم، ولی هیچ وقت هم نیومدیم که از روحایی که مردممون رو اذیت بکنیم. ما همیشه وفادار مردم بودیم و تنها پشتوانمون مردم بودن. یه ذره ناراحت شدیم به باعث این که ما هیچ وقت از کسی چیزی طلب نکردیم، چطور ممکن است شما سوء استفاده بکنیم؟ نه شرایط سوء استفاده خیلی برخورد که این فضا من بر نخورد تقریبا. ببینید به جامعه هم وقتی توهین میشه، من کاری به این ندارم. من خیلی آدما میبینم دارم شریف کار میکنن، من مشکل دارم خیلی و صداشون در نمیاد. این که شما به منی که دارای موقعیت هم دستمزد اینطور به من حمله میکنی، به او چی میخوای بگی؟ دل اون خیلی نازک تره، من دلم گنده. تو واقعا میخواستی برای بیمه من بیمه اهالی کمک کنی دیگه؟ این رو من اصلا کار دیگه نمیتونم بکنم. این میخواستی این کارو بکنی دیگه و کمک هم کردی. دارم مثل یه قدمی برای بیمه برداشته شده برای این مسئله. ببینید من بعد از اینکه اون رو شنیدم 3 تا جلسه 4 تا جلسه به صورت خیلی خصوصی هیچکی نمیدونست که من رفتم و گفتن بیمه، چون من معمولا اینجوری نیستم رو برم جلو، میشناختم اون عزیزی که اینا مشکل پیدا کرده بودن ده.
ما بیمه اون عزیز از محلی های من بود و اون به من زنگ زد، من نمیدونستم اصلا پستش اینه. من گفت یه روز بیا اینجا، من رفتم سرده رو نگاه کردم، گفتم تو، گفتم این مشکلی که تو خانه سینما هست تو؟ گفت آره. گفتم حلش کن ببینم. پیگیر شدم. بعد خوردم به چیزایی که گفتنش اینجا درست نیست، خودتون هم میدونید سیستم های پیچیده ای که تقابل هایی که دارن، تقابل هایی به نظر تقابل ها ناشی از اختلافاتی که توی اختلافاتی که دارن و من پشت، چون پشتشو نمیدونم کشتم بیرون. من کاری نتونستم بکنم، اگه اون روز من اومدم جایی اعلام بکنم من پیگیرم. اینم 10 روز طول کشید که من این رو اعلام بکنم. و وقتی میبینم یه همچین توصیه هایی، بعدم نوشتم زیرش 200 تومن و برای من نیست، برای حمایت از سینما، از مجرای ما میره. یعنی اگه شما هوا داره میریم این ور کمک میکنی 5000 تای دیگه. فرهنگ، هنر، شایسته سالاری، درسته. خب وقتی همیشه تو حرفه، برای چی باید انتخاب بکنه که یه بازیگر بشه؟ مثلا شما اگه مثلا دارم میگم که مثلا پسری داشته میگفتی ما بازیگر، میگم باول کن دیگه، بی‌تعارف. من احساس میکنم خیلی قرار نیست من الگو باشیم، اصلا ماها الگو باشیم. بدانید که به هر حال چشم حاکمه بر روی دنیا و وقتی مثلا ما ببینیم که یه سوالی آقای جیرانی من از شما بکنم، ببخشید من میتونم بپرسم؟ شما کارگردان و فیلمسازی رو ما هم کار کردیم، عاشقشیم، ولی آقا واقعا اگر همه چیز اینقدر محکم بود اینقدر فاصله میگرفتیم؟ بعضی موقع دنیا آدم رو میکشونه به یه سمتی که شما مجبوری بیخیال حتی بیرحمانه بذاریش کنار. ما فقط میخوایم یه همچین اتفاق رو رقم بزنیم. ما همه فقط میخوایم یک بیسی رو، قرار نیست کسی میلیاردر شه، بیمه. بیمه یه چیز طبیعی هم هست، خیلی طبیعی، تأمین اجتماعی، هنرمندای همه هم داشته باشن. من هیچ مشکلی هم نیست اصلا، هیچ مشکلی. یعنی این که شما تو وقتی این دست فضای مجازی اومدی بیرون خدافظی کردی از فضای من گفتم من ببینید من نمیتونم به مردم بگم که چیکار بکنین. من چطور بهتون بگم؟ حقی ندارم به مردم بگم چیکار بکنین. من فقط میتونم خودم بیام بیرون. من نمیتونم به مردم بگم که به حرف من باور بکنین، ولی میتونم از مردم بخوام من بلد نیستم این چیزی که شما میگید جوابش هم بر من سنگ. خیلی به من گفتن چرا این توضیح ندی؟ گفتم انقدر اصلا این محیطی نبود که من توش توضیح بدم. بر چی باید توضیحی بدیم؟ بعدم 200 تومانی که از... فقط یه جمله خدافظی نوشتی. چی نوشتی؟ من چیزی که اونجا نوشته بود، آها، یه اتفاقی مفتاده بود در مورد این داستانه ای هم ماشاءالله نمیدونم چی از من میپرسن، سوپر استار و اینا، 2-3 سال این دوستان جوان و عزیز ما که تو رسانه ها هستن به من خیلی گیر میدن در مورد این جمله، مثل این که هواداران خیلی دوست دارن این رو معنی بکنن. من خیلی فاصله میگیرم، میگم آقا من یه نقل قولی کرده بودم از یکی از دوستان، حالا من یکی از دوستان اون برای آب چون تو کشور آلمان بود مجبور شدم بگم چون ربط داره. گفتم چرا شما سوپر استار کم دارین؟ خود آدم پوری هم هست. من نگاه کرد گفت ما دیر گول میخوریم. و من موندم. البته خب اینجا هم سوپر استار اینطوری نیست که ما بگیم همه سوپر استار. نه، سوپر استار آره. یه انسان نیست، سوپر استار آره. یک لباسیه که به تن آدم هایی که میشینه که لزوماً هم نباید شایسته اون لباس باشن. بعد سوپر استار یعنی فرد ویژه مورد توجه مطبوعات، منتقدین، رسانه ها، همه. قدیم البته فرد مورد توجه مردم بود، الان در واقع قاطی شده همه چیز. الان دنیا فرق کرده، شرایط فرق کرده. من معذرت میخوام، ببخشید، یه زمانی برای بیتل ها در دنیا جیغ میکشیدن، امروز برای جاستین بیبر جیغ میکشن. ولی این دلیل نمیشه که جاستین بیبر برتر از بیتل ها بوده در موسیقی. من معذرم واقعا همین سوپر استار به هر حال در ایران معنای خاص خودشو داشت. الان هم در واقع داستان سوپر استار در دنیا هم تموم شده، یعنی شکلش عوض شده. ببین تو الان محبوب ترین چهره روزی به خاطر نقش فرهاد، یکی از نقش های خیلی خوب سریال شهرزاد، یعنی در واقع آدم مثبته، مرد مثبت شهرزاد. یعنی اگر بخوایم
مرد مثبت داستان رو مشخص کنیم فرهاد بود و مردای دیگه مردای برحال یا خاکستری بودن یا در واقع منفی بودن و زنش از زن خوب داستانم که برحال چیز بود دیگه، شهرزاد بود دیگه، دو تا قطب عاشقانه، یعنی عاشقانه خوب. اما اینکه موفقیت این سریال مدیون چی میدونیم؟ چون خیلی موفقیت پیدا کرد سریال، یعنی خیلی خوب دیده. اصلا زندگی به هم یاد داد که این کلمه مدیونی رو حذف بکنم. خیلی خوبه، چون بار زیادی رو دوش آدم میاره و بار بی‌معنی هم هست. ببخشید چون خیلی با کلمات رو دوست دارم من. این رو زندگی یک روزی بهت رو میکنه، یه روزی بهت پشت میکنه. نه اون روزی که رو میکنه اتفاق ویژه‌ایه به نظر من، نه اون روزی هم که بهت پشت میکنه، زندگیه، میگذره. ولی واقعیتش اینه که خود کار از اینجا شروع شد که فضای سینمای ما و تلویزیون که دچار معضل اقتصادی شد چند سالیه و واقعا باید حق بدیم که کارهای خوبی میساخت. خب دچار مشکل شد، مجبور شد کارهای تولید. تو تلویزیون بازی کردی؟ من برای یوسف اومدم. از یوسف بازی؟ من چرا از یوسف شروع کردی؟ یادش بخیر. منظورم همینه. تو یوسف شروع کردی؟ آره. خب بعد چقدر طول کشته که ما تو حافظمون یادمون رفته یوسف. آره. ولی یوسف خیلی خوب بود، هم بازید هم سریالم خیلی خوب گرفت. آره خیلی خوب دیده شد، خیلی. آره. من خوب معرفی شدم و قدرت ریسک خوبی به من داد. که من بیام. تو بعد از اون سریال بازی کردی بعد از یوسف؟ من دقیقا بعد یوسف نه، یه سکانسی رو برای آقای جوزانی بازی کردم. همون چی در چشم باد. آره. آره. سکانس آه. افتخاری بود که پسره رو بازی کردی که آره. میمون تای داستان یه پدر دید. گفتم اون خیلی سکانس خوبی هم از همین اخیره هم داشت برخ میشه. من دیدم کجای دم آره سکانس رو. آره و خیلی اتفاق بامزه هم اونجا افتاد. من و آقای پیروزفر بازی داشتیم و رو زمین که میشستیم مرداد ماه بود فکر کنم، اصلا نمیشه با گرما برداریم و جفتمون هم باید بغض میکردیم و نمیتونستیم بغض کنیم چون گرمای وحشتناکی بود. طراح صحنه‌مون هم آقای میرفخرایی هی به من شبش میگفت بیا من این لباسات رو درست کنم اینا. من میرفتیم با پارسا اینا بیرون یا مثلا با بچه‌ها دیر میشه اون خواب بود، گفت یک بیچارت بکنم من. صبح خاک رس مالیده بود به من، شما میدونید جل عایقه سرما گرماست، این از پایین تا بالا تو درمای 50 درجه گل مالی کرده با خاک رس. بعد تو آفتاب استم خوش شه، بعد گفت ببین مجسم شه ولی بیچاره میشی از گرما. یعنی هم کار خوب کرده بود همینطور میخواست اذیت هم بود که من خیلی ایشونو دوست دارم، کارشون خیلی بلدم. من یادم اصلا این پسیم برداریم واقعا میذاشتنش توی آب خنک من ورد ما گریه همون نمیگرفت و یه من حواسم افتاد یه روز اینجا میجنگیدم و به تنها چیزی که فکر نکردم گرما و اصلا میتونم خودم کنترل کنم حالا. یعنی عاطفه‌ام غلبه کرده بود به درکم و تو اونجایی که من میرسم تو اصلا بازیگر حسی هستی، با حست بازی میکنی. بله. بیش از اینکه در واقع با منطقت بازی کنی با حست بازی میکنی، به حست خیلی بهت کمک میکنی. به شهرزاد گفتی که خب بعد از تلویزیونیت و یه کار خصوصی بود و داشتی. آره شهرزاد این بود که ببینید یه اتفاق افتاد، من بعد از کیفر آقای فتی هم میشه مثل برادر بزرگتر من بوده، یعنی ما در تماس بودیم خیلی موقع، خیلی گپای خصوصی هم با هم زدیم، جایی بودیم اینا ایشون یه این طرحو داشت و هم میگفت فلان. من به ایشون گفتیم، اونجا هم خودشون هم اعتقاد داشتن. خب افتاده بود روز سنه خانگی به یه ذره مثلا قلبی اخی و اینا، حالا بدقولی های چیز شما نظرم کار بچه ها خوب بود و افتاده بودیم به چیز طنز و کارها فقط و کسی بخش خصوصی ریسکی نمیکرد برای کار جدی. آقای فتی اینا به نظرم اعتقاد درستی داشت، ملودرام عاشقانه همیشه درست درگاهاشو میگیره و وقتی این شروع شد رفتیم جلو. تو از اول برای نقش فرهاد انتخاب شده بودی؟ نه من از اول به من صحبتی که قدیم شده بود، خب خیلی پنج شیش ماه قبل کار صحبت شده بود، آقای فتی مثلا خیلی دوست داشت من یک نقش چیز بازی کنم، خاکستری تر مثلا قباد رو بازی بکنم. بعدش مثل که چیز شده بود خونده بودن، یعنی الان قباد قرار بود تو بازی کنی اول مثلا فرض کنیم قباد این بین من آقای فتحی بود. آها ولی هنوز به محلی پیش تولید نرسیده بود. نه بعدش که سیناپس کار نوشته شد خیلی سیناپس خوب و درجه یکی هم اینا بود، آقای حسینی هم که مثلا خونده بود
دیدم شهاب خیلی از قوات خوش اون بنده خدا مثلا هیچ چیزی شهاب از اول کاندیدا بود برای سری بله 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 فکر کنم آره اون بود از اول برای همون نقش قوات بود اون برای نقش دیگه جز اولین نفر یا نگم اولین نفر تا جایی که یادم اولین نفر شهاب بست قرارداد بله بله به خاطر همین بعد فکر کنم مها شد نمیدونم فکر کنم ولی دیدم که گفتن شهاب و قوات خوش من گفتم اوکی مشکل نیست چون هم دوست داشتم کارم خوب شه اون موقعی که خونده بودی تو قوات بیشتر دوست داشتی دیگه من قصه رو دوست داشتم جواب بسیار حکیمانه بود من قصه رو خیلی دوست داشتم به خاطر همین میتونستم انعطاف خرج بدم در نقشای قوات یا فرهاد حالا اینکه چطور اجرا بکنم من دیگه چیزیه که معمولا پایان نمایش مشخص میشه بعد اونجا گفتم آقای حسینی گفتم هیچ مشکلی نیست من فرهاد رو بکنم اون موقع ترانه هم دیگه شهرزاد شده بود دیگه نشده ما برای نقش شهرزاد من یادمه که یه جمله ای من یادم اینجا تبریکم میگم به خانم علی دوستی چون اولین بار بود اومده بود سریال و خیلی خوب بود من فقط در چیزی که اینجا بگم شاید دوست نهش داشتم بگم یه خانم علی دوستی بنا به موقعیتی که اون موقع داشت خیلی دوست نداشت سریال کار بکنه نه به لحاظ کاری اینا خانواده که خب بچه ای بالاخره بعد من یادم دو سه جلسه توی سه هفته شاید اصرار یعنی ما پروژه ما اصرار کرد آقای فتی جمله شاهکاری گفته بود من باور کنم الان یادم اومد چون با هم تلفنی گفت گفته بود من این رو میسازم و این اینقدر خوب میشه که میتره کنه اینو گفته بود آقای فتی به ترانه و گفته بود شهرزادش اینقدر شاهکار میشه که باورت نمیشه ولی من دلم اون روز میسوزه که تو بازیش نکرده باشی یعنی میدونست که این اتفاق میفته ها واقعا کاندید قبل از ترانه زیاد بودم نه ترانه کاندید اول من کاندید اول بعد از اون که گفت ولی بعد از اون خب با چند نفر صحبت کردن ولی اونقدر سفت هم نمیرفتن سعی داشتن همون اولی راضی کنن که ترانه باشه راضیش کنن بهترین گزینه بود نه کاملا بهترین گزینه بود و حیف آره. بود شاید هم ماها یه ذره شیطنت هم کردیم چه شیطنتی؟ کردیم که بی نه من خودم یه بار فقط واقعا با آقای فتیس و من خانم علی دوستی که نهیده بودم اصلا موقع من اون موقع تا گفتم مهم نیست که این بازیگر اگه به نظر من یه ذره بیشتر ممکنه حالا کاری اگه بیشتر هم خواست بهش بدید این سالها پول زیادی نگرفت ولی کارهای خیلی خوبی برای ما بازی کرده امروز که میتونیم بهش پول بدیم بهش پول بدیم شما هم دوست داشتین که ترانه بریم قطعا همینطوره به نظرت هم الان بهترین گزینه بود برای این شما الان بگید واقعا نبود آره دیگه چون الان هم که داریم میبینیم میگیم بهترین گزینه بود دیگه. بهترین گزینه آره بهترین گزینه بود پس اون به اون آخرین نفر بود که قبول کرد یا نه دیگه اونم نه نه خانم عزیزی بین چند تای اول آدم اینا رد نمی کرد بند خدا احساس می کرد دوشار تردید بود خب ببینید کسی که همش سریال کار خیلی هم به کارش اهمیت میده خب باید 9 ماه نقش رو حفظ بکنه در این حال مسئولیت یک مادر رو داشتن ایشون این ریسک زیادی بود نه کار می دونستن خوب میشه حتی خیلی جاهایی که مثلا یه ذره مثلا ما شاید مثلا حالا بخوایم خسته بشیم یا یه ذره چیز نبودیم میگفت اونم میگفت کار درجه یکی میشه خدا آقای فتی هم خیلی میگم اینا اینا اعتقاد من فکر میکردم حتما خیلی کار خوبی بشه ولی این بمب رو من انتظار داشتم پریناز زیدیار هم از اول کاندیدای اون نقش بود بله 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 اون از پریناز چون بازیگر بوده که تقریبا آقای فتی اومده معرفی شده بعد در آقای فتی کاملا آره هم بازیگر بسیار خوبیه همین که خود آقای فتی تمام زوایای بازیگریشون رو میشناخت بله اولین صحنه که با ترانه بازی کردی کدوم صحنه بود یادت میاد من شونه ها عرق کرده بود من فقط یادم در زمستان چنان عرقی میریختم که اصلا نمیتونستم چیکار بکنم چون دوستان که وقتی فیلم رو میبینن نمیدونم فکر میکنن که ما همون چیزیم ولی ما بازیگره که روبرو هم وای میسیم از دو جهان مختلف میاییم از دو فرهنگ و دو خانواده که باید به هم همون احترام ها رو بذاریم وقتی دوربین شروع میشه ما فقط بازی با کرکترامون میکنیم من حتی سختم بود خب سکانس اول سکانس هایی بود که
اینا تو کافه نادری لوکیشن منو گرفتن یه هفته اول، تا قسمت 13 رو من اونجا بازی کردم، یعنی صحنه غزل شاکری همونجا گرفتیم. یعنی پشت صحنه هم تو قسمت تو شده. من باید خط بازی این رو در یک هفته مشخص می‌کردیم با آقای فتی دوتایی. خیلی استرس زیادیه. فیلمنامه کامل موجود بود یا نه تر به نظرم؟ نه تا 7 تا 10 12 تا رو داشتن، به نظرم با 10 به بالا داشتن. نه یه خوبی داشت اینجوری یک سوم همیشه داشتن. خب ما دیالوگ میگفتیم و دیالوگی که انگار سالها همون میشناسیم، ولی من واقعا دوم جلسه بود ایشون رو میدیدم و ایشون هم همینطور. سخت بود دیالوگ ها برام، یعنی خب شما باید این حس رو منتقل بکنید و در این حال بپذیرید. به هر صورت کمک کردیم به هم دیگه، کمک کرد به شدت، یعنی رابطتون خوب شد اون صحنه اول به هم دیگه. شاید من بگم جز معدود بازیگرایی که شما تو سکانس یک متوجه میشید که همونقدر که بر نقش خودش داره میدوه، بر نقش تو بیشتر تو حتا ممکنه بوده و این رو سعی کرد که با تو همکاری بکنه. بله بلا فاصله همیشون هم مثلا هم گوش. خیلی راحتی دنیای بازیگر اینجوری نیست. شما من مقابل بازی کرده بودید؟ آره چند تا نه تو این فیلم چند تا سکانس با شعب داشت. آره ولی قبلا اصلا بازی نکرده بودیم با هم دیگه. اون چطوری بود رابطتون با هم دیگه؟ ما خیلی با هم خوب بودیم. بعد من یه احترامی همیشه به شعب میذارم، به نظر من که بازیگریم به کنار، ولی باید یاد بگیریم به کسی که درست بازیگری رو بازی میکنه و رفتار میکنه احترام بذاریم. من سر صحنه همیشه به شهاب عادت نداشت به تو بگه چجوری بازی بازیگر ابدا، که مثلا تو چجوری بازی میکنی نکنی کارو از بعضی بازیگر ابدا. اصلا ما اصلا وارد این فضا نبودیم. من نمیدونم چیز پخش شد یا نه، یا شما دیدین اختتامیه ما رو، ما چارتامون بالا بودیم، ما انقدر میخندیدیم که اصلا ما مونده بودیم که مجری گفت رابطه خوب اینها رو ببینید. چون واقعا ما اصلا به تنها چیزایی که واقعا فکر نمیکنیم اون قابیه که هیچ کدومون اصلا این شکلی نبودیم که ما کیم و مثلا چیم، اما مهم نبود. یکی از خوبیه پروژه ما همین بود که هیچکی با قاب در نمیومد، تو همه من انسان میومدن. خیلی جمله جدی فوق العاده بود، یعنی خیلی این رابطه اینقدر خوب بود همه. من یه صحنه خیلی باحالی وقتی شهاب کن گرفت یادم اومد. شهاب جایزه رو گرفت و من به این دوستم گفتم دنیا درست میچرخه، ممکنه دو روز بچرخه برای یه چیزای معمولی، ولی در نهایت درست میچرخه. داشتم میخوابیدم یه صحنه عجیبی من یادم اومد. ما یه اومدم سر صحنه، گفتیم بازی داریم، رفتم من خیلی گشنم بود، گفتم برم این نون پنیر من بردارم، و بچه های ما هم اینجوری بودن نون پنیر برن بردارن، نمیگفتن نون پنیر برام بیاریم، میگفتن نون پنیر بریم برداریم. رفتم تو آشپزخونه، یو دیدم راننده نشسته، تدارکات نشسته، اینا یه دونه قابلمه بسیم با بزرگی، املت، پیاز، یو یکم شب گفت بشین بزن آقا، نشسته بود اومده بود گشنش بود قبل کار، نشستیم اونجا چند لقمه زدیم. پیاز هم خوردیم؟ آره بابا ما سر صحنه پیاز رو میخوردیم هممون. همتون میخوردیم؟ آره هر کی هم نمیخورد میگفتیم اشکال نداره باید تحملش کنیم. چون پیاز خیلی برای بدن خوبه، مخصوصا برای بازیگری. در 12 ساعت کار میکنیم، خیلی به نظرم پیاز جزء اصول ماست. اون لحظه یادم اومد آقای جیرانی، یه فضای خیلی کوچیکی نون روی میز و یک مایتابه که همه توش قاشق انداخته بودیم و همین بچه کنا برد. هیچ همینا کنا میبرن. همین اتفاقات بزرگ همیشه برای انسانایی میفته که معمول زندگی میکنن. من از من پس تو هم رابطت با ترانه خوب بود، هم با شهاب آقای نصیریان. خب من بازی با ایشون نداشتم، آقای نصیری میبینم آقا اینم اولین بار بود با نصیری. بله همه چی اولین بار بود. من میستادم وقتی با ایشون کار داشتیم. خب ایشون چی دیدی در نصیریان؟ یک بازیگر نسل دوم. آقای نصیریان رو اگر ازش تعریف بکنی همزمان بهش فوش بدی، جفت شیعه ریاکشنه. بزرگترین درسی که من از این مرد یاد گرفتم این که درک داشته باشم، نگران احساسات و عواطفم نباشم. شما قربون صدقش برو تا انتقاد ازش بکن، با کنشش صورتش کاملا شما متوجه میشیشون درک داره نسبت به زندگی، اصلا کاری نداره، اهمیتی نداره که شما
چه چیزی رو حتما باید در مورد اهمیت دارید ولی تا اندازه ای، اونقدر اهمیت نداری که بخوای صدای او رو در بیاری. اونم کاری نداشت که تو چه چیزی بازی میکنی، ابدا. اونم به تو کاری نداشت، چون حتی در مورد یه بازیگری که خیلی نقشش رو سبک گرفته بود، نقش بسیار خوبی رو بسیار سبک داشت بازی میکرد، وقتی برای ما تعریف میکرد که این نقش جوونا شاهکار بود و این نقش باید خوب میشد، میگفت من طرفتم بازیگر دیدم اسلحه رو باید گرفته، گفت من اونجا دیگه دلم نمیمد، جسارت کردم. ببینید میگه من جسارت کردم رفتم راهنماییش کردم. یعنی ادبیاتش ادبیات کاملا خوب. تو معتقدی فضای خوب پشت کار تأثیر داره روی؟ اصلا تردید ندارم در مورد این. یعنی بعد از آوکاری من وقتی پشت صحنه کاری رو میبینم، شاید بهتون بگم حتی مهم نیست اون فیلم در نهایت چی میشه، ولی میدونم یه اتفاقی اون تو میافته، یه اتفاقی که اگه از خود فیلم مهمتر نباشه کمتر نیست. یعنی یا فیلم مهم میشه یا اتفاقی که میفته مهمتره. مثلا به فرض مثال، به فرض مثال من این مثال خیلی کوچولی برای شما بذارم، چون فوتبالی‌ها خیلی برنامه‌تون چیزه. پرسپولیس استقلال رو ساخت، این مثال مثل که همه با هم اومدن. بله. من ذره پیگیر شدم ببینم چیه سیستم و اینا. بعد یه چیزی شد، پرسپولیس ندیدم، دوم شد، استقلال خصوصا اول شد، اونجوری شد. ولی یه اتفاق عجیبی افتاد برای تاریخ فوتبال ایران، برای باشگاهی مثل، حالا فرقی نمی‌کنه برای کدوم باشه. 100,000 تماشاگر ایستادن و برای تیم بازنده دست زدن. قهرمانی همیشه تکرار میشه. ولی این اتفاق اولین بار بود. خب خیلی جهش بود که این مربی و کروات این رو انجام داد. 100,000 تماشاگر برای باخت تیمشون دست زدن و تشکر کردن به جای اینکه مثلا فوش بدن. خب این اولین بار بوده. ولی آجرن اینا رو ما نمی‌بینیم. کی قهرمان شد مهمه. خب این مال رسانه هاست. بعدن گندش در میاد. کاریتر فرهاد به نظر تو چی کم داشت؟ یعنی چی چیزی؟ ذره جرأت کم داشت. ذره آدم آدمی که آزادی خواهه باید قدرت، یعنی یه بیرحمی باید در مورد خودش داشته باشه. گاهی باید آدم بتونه از فرزند، از زن بچه بکنه. اینا همیشه موانع آزادی بودن و آزادی خواهی فردی بودن. ولی خب اونایی بردن که کند. تو چقدر اطلاعات 28 مرداد داشتی؟ من آقای من خودم خیلی خودی. اطلاعات نداشتم. خب اطلاعات کلی که ما داشتیم به آخره ما کتاب تاریخامون به این کلوفتی بود. آقای جیرانی الان انقدی شده. خب در حد اون چیز داشتم. ولی در حد کتاب های تاریخ؟ بله بله کاملا. فراتر از اون مطالعه کرده بودی راجع به؟ نه خیلی نه، واقعیتشو بهتون بگم نه. سر صحنه صحبت شد راجع به 28 مرداد. بله اونجا که آقای فتحی تو پیشتولی دو تا کتاب به من معرفی کرد، یه دونه در مورد کودتا بود، کودتای که کامل سیاسی بود، دیدنم از کتابی بود از آقای کاخی، شاعران اون دهه و بعد از اون، چون فرهاد ادبیات کاملا میدونست چی میخواد از بازیگرش. منم خوندم، مطالعه کردم و خودم سعی کردم آماده بکنم برای اون. وزن زیادی هم من کم کرده بودم اونجا. گفت وزن کم کنی، قرار شد وزن کم. نه نه، من وزن رو یه وسواسی من در مورد وزن گرفته بودم و به این نتیجه رسیده بودم که آره وقتی ما مادرها میگن چقدر پسرت خوبه، پسرت باید جلو دوربین چاقه. وقتی مادرم میگن خیلی لاغر شدی، چرا اینجوری شدی، برای جلو دوربین خوبی. اصلا مردم وقتی بهت میگن چرا اینجوری شدی، جلو دوربین خوبی. خب تحلیلات بی‌نظیره. این در واقع درجه یک تحلیل. به خاطر همین وقتی من خیلی لاغر شدم هم میگفتن چرا لاغر شدی اینا، بعد میگفتن خب خدا رو شکر برای دوربین خوبه. آره بس نه بس ولی عمدی نبودن اینکه تو لاغر کنی، این فضا ایجاد شده بود که تو لاغر کنی. به یک این دو این که فضا ایجاد بود برای خودم به شخصه، اصلا کلن چاقی یه چیزی که دستم غذا خوردنم، این اگه بتونم کنترل کنم خیلی چیز دیگر میتونم کنترل کنم. یه همچین چیزی بود فضا برای من. چیزی نبودی؟ نه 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 شکموی نبودی؟ من تو اونجا که میشستم. نه من خیلی نه. نه آقای اسدیان اینجا میترسه، چون به من میگفت، میگفتم آقای اسدیان باورتون میشه پدر مادر من زنگ میزنن گاهی میگن شام خوردی مثلا فلان، بعد این میگفت چقدر تو میخوری؟ خب من دوگانه. بعد این مدت گذشت گفت از بس که حقه بازی. گفتم این صفت رو من تا حالا نشنیدم، خیلی صفتیه که به من نزدیکه. خندید.
چه من نهتوست با هم کار میکردیم زیاد نهیدم تو اهل شکم باشی. نه بعد ببینید باید میخوردی ولی اهل شکم چیز نبودی. ببین دنیا باید یه جوری بگذره آقای شیرانی. من یه جوری میگذرم. فضای لحظاتی بود توی شهرزاد که باز فضای کار یعنی اون نقش اون جای اون صحنه‌ای که بازی میکردی تو رو خیلی دگرگون کنه که الان مثالشو بزنی برای بله ما لحظه قسمت 20 در فکر کنم قسمت 27 بود لحظه ای که شهرزاد فرهاد شهرزاد و قباد تو حیات میگی بله شاهکار اون خیلی اون شاهکار یکی از بهترین سکانس توه من همینجا بگم که اون در فیلمنامه به اون مدل نبود و اون آقای فتی اونجا گذاشت و وقتی در لحظه به ماها گفت ما دو سه بار کات شد برای اینکه نمیتونستیم احساسمون رو کنترل کنیم و حتی بازی کنیم کات میشد و آقای فتی میگفت بچه آروم باشید و واقعا لحظه‌ای بود که به نظر من کارگردان خلق کاملش به عهده آقای فتی بود چون تو فیلمنامه نبود که به این شکل حتی خیلی شاخ یکی از بهترین قسمت هایی و من لذت تو هم هستی قباد هم هست و لذت بردم از اون خیلی میزانسن خوبه بازی ها خوبه همه چی اونجا خوبه یعنی یک سکانسیه که پایان خیلی خوبی رقم میزنه برای قسمت خیلی بیسته ببینید من همیشه نگران این بودم که چطور من این شهرزاد رو باید ببینید شهرزاد رو باید از قبادی پس بگیری که حالا قسمت کاراکتر خوبیه قباد از تو پس میگیره شهرزاد پس نمیگیره نمیدونم والا قسمت دو رو هنوز نه داستان اینه که چطور باید ببینید شوخی من خود خانم علیدوستی و شهاب ببینید بیرون از قباد شهرزاد تو الی بازی کردم بازیگره یعنی که زوجشون برای چشم پذیرفتنیه خب بعد بازیگره خوب بعد از اون وقت اینشون 17 قسمت بازی میکردن بعد این رو باید به فرهاد برگردونی ولی باید دلیل داشته باشه همینجوری بیننده ولی تو هم صورتت سمپاته هم نوع بازیت سمپات بود و در واقع تماشاگر خیلی زود تو رو دوست داشت خیلی عاشق یعنی خیلی زود با تو ارتباط برقرار کرد تو کار چون منم باهات کار کردم خب من اونایی که باهات کار کردم میگن که اصلا به طور کلی اصولا کاراکتر سمپاتی هستی زود یعنی جا میفتی برای خب از همون چیز شد از همون که استفاده شد من باز هم نگران بودم ولی اون قسمت باورتون نمیشه وقتی اون سکانس آقای فتی به ما گفت باور کن من اون نگرانیم رفت چون میدونستم اینقدر سکانس تخیل گذاریه که جلوی هر چیزی رو میگیره سکانس خیلی خیلی خوبیه یعنی که از این سکانس هایی که منم اون لحظه ای که اون تیکر دیدم گفتم چه خوب تموم شد و چقدر خوب خیلی خوب میزان یعنی میزانسن چیده شده بود برای سه تا آدم در یک موقعیت بسیار خطیر در لحظه نزدیک به انتهای یک ماجرا نه کارگردانی که بی‌نظیر بود کارگردانی خیلی خوب بود بازی هم خیلی خوب بود خوشحالم که سریال انقدر گرفت و تو شبکه خانگی سریالی شد که همه روز راجبش صحبت کنن چه در ایران چه در خارج از خارج هم باش در تماس بودن در خارج آره من خب که کشوری حاشیه خلیج فارس بود و من توی اروپا هم رفتم دیدم فرهاد خب مردم کوچه خیابون همیشه به اسمی که گنده میشید میشستن خب یوسف خیلی اسم بزرگی بود من یوسف خیلی به این راحتی نمیشد خب یعنی شما نمیتونید بیاید و من یکی از دلایلی که کار نکردم خیلی در سریال و همیشه عقب وایسادم این بود که هر کاری که میکردم اگر اونقدر قدرت نداشت من اونم خراب میشد بنابراین دغدغه‌های بازیگریمو تو سینما گذاشتم چون می‌دونستم همیشه مخاطب سینما کم هر چقدرم که فیلم بهتره کنه هیچ وقت با تلویزیون نمیشه مقایسش کرد یه فیلم دیگه دلیل اون بیننده بیشتری داره آره من اتفاقی که من افتاد دیدم فرهاد یه دیگه حالا یوسف صدا نمیزن فرهاد صدا میزن خیلی جا فرهاد ولی یوسف هم چنان هست آره خب خیلی آدم‌ها ما باید در نظر بگیریم هنوز سی دی و اینها تو خیلی از روستاها نرفتی خیلی جاها نرفت بسه فهمی اخیراً داشت آی فیلم پخش میکرد من این دفعه فکر کنم خیلی دیده شد نمیم چرا آره من هر چه میرفتم نمیم یوسف رو دارن نگاه میکنن آره من رفتم تو خونه دیدم داشت کشکم داره نگاه میکنه من زندگیات سلحشور من باش سر یوسف هم این مصاحبه در هفت داشتم به خیلی هم بحث کردیم سر یوسف چون به حالالا ایشالا که
خدا رحمتش کنه. آره تو هم بودی تو مراسم به هر حال. بله. آره و معلومه به گردن تو حق داره، در معرفی تو حق داره. قطعا نمیتونه. آره تو در جمع معرفی صحبت کردی دیگه، تکراریه دیگه که چی جوری اومدی تو یوسف بارها صحبت کردی دیگه. ولی خب به هر حال اعتماد من خیلی جوون و آروم میشدم آقای شیرانی. من خیلی آدم تندی بودم. من دو بار یوسف تند به معنی چی؟ من زیر بار هر چارچوبی که مثلا برام مهم بودن که راجبم چی میگن، ولی زندگی من یاد داد برام مهم نباشه، کار خودم بکنم. کم کم تو فضای سینما عادت کردی به یک چیز؟ نه نه اصلا به سینما نبود، تو زندگی اینجوری بود. برام مثلا مهم بود یکی مثلا میگفت تو اینجوری، بعدش متوجه شدم خب این از نداشتنمه. بعد این رو به دست، وقتی یه چیز رو به دست میاری مهم نیست دیگه بهت بگن داری یا نه. من یوسف تقریبا همه اینجا هستن میدونن، هیچ کسی دوست نداشت من یوسف رو کار بکنم جز آقای سلحشور. همه هستن به همشون رو میگه آره. آقای نجیری هم میگه آره. خود آقای نجیری که این دفعه با هم کار کردیم، اونو میخواستن کی یوسف رو بازی کنیم؟ من نمیدونم، فقط میخواستم من نباشم. چون مثلا من میگفتم سلام علیکم، مثلا میگفتن سلام علیکم، مثلا یه موقع مثلا میدم سلام جواب نمیدم، خب من سلام نمیکردم. بعد گفتم چه سلام نمیکنم، مهم نیست من برای چی باید سلام کنم. قبل اینکه برم جلو دوربینا یک احترام اضافی از من میخواستم. خب من جوون بابا، هنوزم کلم بود قرمز، یکم کله شق و جوون خیلی. الان یکم عادت کردی کله شقی تو بذاری کنار؟ نه الان میدونم این چیزا مال جوونیه، مال اون سنه. مگه تو الان پیر چند سالته؟ مگه نه مال اون سنه. مال اون سال، مال اون سنه دیگه. میرسی الان من 34 سالمه آقای جیرانی، بعدش هم میشیم چه میدونم فلان، بعد یه ذره باید به دنیا را بیایم. قدیم بازیگرا 50 سالشون رول نقش جوان 20 ساله بازی میکرده. نه اون موقع هم شما میتونید چیز بکنید. ما بتونیم دنیا رو حتما عوض میکنم. من یادم پولیو من محسن شد بعد نقش جوان 25 ساله بازی میکرد تو ایران خودمونم. به نظر من به آقای خدا رحمت کنه آقای شکیبایی، خسرو شکیبایی خدا بیامرزتشون، جوان یعنی رول اول بازی میکرد و همه چی. منظورم جوانی به لحاظ ژنتیکه نه به لحاظ افکار. تو 20 سالگی میخوای دنیا رو عوض کنی، احساس میکنی هزار تا فرصت جلوی پاته دیگه. وقتی وارد یه جریان میشی چندین سال تو فضای بازیگری هستی و فیلمای مختلف بازی کردی، اکثر فیلمات هم تا اونجایی که من دیدم به عنوان بازیگر حضور خیلی خوبی داشت، حداقل اون کاری که با هم کردیم که بسیار من یادم نمیره. من خیلی دوست دارم فضای بازیگری رو. الان فضای بازیگری رو چگونه می‌بینی؟ یعنی انتقاد به این فضای بازیگری داری یا نداری؟ انتقاد قطعا هست، ولی میگم هم تجربه من ثابت کرده انتقاد نکنی. نه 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 که بترسم انتقاد بکنم، به این چیز اصلا فکر که انتقاد رو بیشتر برایش بتونم کاری بکنم بهتره تا راجبش حرف بزنم. یعنی نقد رو وقتی میسپری به خودت، به دلت، اصطلاحا به کسی هم نمیگی و براش تلاش بکنی. من اگه اون انتقاد رو دارم اول باید از خودم شروع بکنم، اگر پسش بر اومدم خب دیگه اون انتقاد من نیست، به من ربطی نداره بقیه دارن چی کار میکنن. انتقاد هست، ولی وقتی انتقاد گفته میشه ببین مثل اینه که به جوون صبح سیگار نکشا. من رفیق داشتم میگفتم من 10 بار اومدم سیگار رو ترک کنم، ولی مامانم هر شب میرم خونه میگه الهی یه روز این سیگار ترک کنم، من ترک نمیکنم. انتقاد رو وقتی میگید نمیدونم متوجه منظور من میشید، ذهن ها میره اون سمت، از اون ور بوم میافتن، یهو یه چیزی بدتری پیش میاد. من به نظر من به شخصه احساس میکنم کل جوانهایی، نه عزیزان ما که دورهای قبل بودن از ما، عزیزان من نمیخوام سنی نیست اینا، ما نسل مثل آشهاب چه میدونم بچه های دیگه، خود ترانه مال نسل من نیست، ترانه 15 ساله دیگه کار کرده، خانم حاتمی، میخوام تهرانی چه میدونم، خانم کریمی، خانم کرامتی، من بحثم این نسل نیست، نسل خودم یا پایین تر خودم 35 34 به پایین، حالا هر کی خودش دلش میخواد میتونه بیاد اینجا جا بده، به ما ربطی نداره. به نظرم دارن گول رسانه رو میخورن. رسانه منظورت مدیا؟ آه اینترنت، اون باید باشه ولی اون راه تعیین نباید بکنه. این اشتباهیه که در حال حاضر داریم میبینیم. یا من به تنه یا به شوخی من کوچیکم فرش قرمز رو میریم با لباس خیلی شیک،
تو دوست نداری فرش قرمز؟ بیمه ندارن. کسی که بیمه نداره رو فرش قرمز من سختمه. من لباسی میپوشم. برای همین لباس اون میشم. من پیاده رو لباس پیاده رو میپوشم رو فرش قرمز. برای من هیچ فرقی نداره. نه. من عذرخواهی میکنم چون این بیمه خیلی داستان شد. من بیمم در میدان تجریش به عنوان یک بازاریابم. من از بیمه هنرمندی من استفاده نکردم و بیمم. تو بیمه از خودت بیمم. هستی؟ بله، به عنوان یک آدم رفتم خودم رو بیمه اختیار. خودت بیمه کردی؟ بله. بیمه هنرمنده استفاده نکردی؟ هیچ وقت. ولی دنبال بیمه. چون این به فشار آورده دارم میگم. برای خودم نیست. به خاطر این میگم خیلی بهم برخورده بود. چون میان هیچ وقت اینو نگفته بودم. که من بیمم مثل همه این بچهای دیگه است. بیمه بیکاری معمول. خب وقتی این فرش قرمز رو پهن میکنیم و این روش میریم و بیایم، من انتقاد به هیچکی ندارم، ولی خودم حق دارم از اون فرش استفاده بکنم یا نکنم. خب این همه به دولت ها کمک میکنیم ما، به نظرات خیلی روشنفکران و عزیزیشون. خیلی سخته برگردیم بگیم آقا این بیمه ما رو درست بکنید مثل هر صنفی. خب از سر این فرش قرمز تا ته اون فرش قرمز 500 تا عکس هم میگیرن از ما، یه روزی هم میذارن اینا. همه هم میگن به ما چه؟ من هم وظیفه هم بگم به من چه؟ دنیا ثابت کرده که باید بگی به من چه. ولی خب منم نگفتم به من، منم نگفتم هیچ وقت این قضیه رو. فقط یکی دو سال هرچی لباس بیرون داشتم میمدم همون پیش، نه بابت بیمه ها، اون فرش قرمز و پیاده رو وقتی فرق نمیکنه. انتقادات جالبی داری، یعنی در واقع برام جالب بود در این شب. نه من وقتی میسم میام لباس، من لباس میام بپوشم، آقای زلیپور در جریانش حی حاضرم هست، دیدم آقای جیرانی به خدا یک وسواسی گرفتم تو اینکه خدا چی بپوشم. نه بابت اینکه خوشگل تری، نه اینجوری فکر نکن محتم. آقای جیرانی باورتون نمیشه، دیدم اینجا هم عرق کرد و من نگاه کردم دیدم اولین لباسی که دستمه میپوشم، یعنی خودم رو سریع از اون بازی میدازم بیرون. اینم که جالبه. اینه یعنی من احساس میکنم این که اینقدر که نسل ما فکر میکنه مهمه، از جمله خودم، اونقدر مهم نیست و باید این رو بپذیره و براش تلاش بکنه. به نظر تو حرفه بازیگری چی باید مهمتر از همه باشه تو حرفه بازیگری برای شما بازیگرا؟ خیلی خنده داره این که من بازی بکنم برای مردم و برای خودم هم بازی بکنم. چیزی که تو بازیگری داره به نظرم من رو آزار داد این بود که برای خودم هم فکر کردم دارم بازی میکنم. یعنی باور میکنیم که اون قابی هستیم که مردم هم ما میسازن، ما فقط بازی میکنیم، برای خودمون هم بازی بکنم. این چیزی که من دوست دارم به نسل سی بکنم. بعد از تو بریم. بله، برای خودمون بازی نکنیم، برای خودمون، نه خودت، خودمون. ما بازی میکنیم. ما جهانی رو که حقیقت داشته ولی وجود نداشته رو به واقعیت فصل میکنیم. جهانی که حقیقت داشته ولی واقعیت نداشته ما به اجرا در میاریم. و شما دوست دارید که این جهان وجود داشت، شما باورش میکنید، ولی این دلیل برای این نمیشه که برای خودمون بازی بکنیم. من خیلی از بچه‌هایی که اینجا نشستن ازشون بپرسید شاید بهتون بگم به لحاظ سوادی من خیلی عقب بیافتیم، شاید به لحاظ شعوری عقب بیافتیم. نسلی من که این بازی بیام اینجا من این شکل نمی‌کنم، من این یه ذره سختم شده متوجه شدم و از اون ور بوم شاید دارم میافتم. آره نه نسل جدید بازیگری به نظرت تحلیل از نسل جدید بعد از خودت دیگه میشه متولدین بعد ها، متولدین دهه 70 دیگه، چیه نسل جدیدی که راحت رسیدن صبر نداشتن؟ شما اولی... راحت نرسیدین؟ نه شما سختی کشیدین. این چیزی نبود. میگم من وقتی شروع کردم 6 ماه دوره دیدم، من 500,000 تومان حقوق میگرفتم از یوسف. منو به بچه ها گفتم من زمانی که یوسف تموم شد 2,000,000 پس انداز داشتم و قرار نبود بازی کنم. کی اومد به من بگه شایسته سالاری؟ خیلی هم موقع من گفتم ما جای شما بودیم نقش رو کار نمیکنم، میگم فقط حرف میزنم. بعد مثلا که من گفت چرا اون فیلم رو رفتی؟ از بعد ببخش بسی که من حالا
حالا این کاری ندارم ما، ولی صبر کردیم. یه بخشش ناشی از فضای سیاست زده جامعه هست. بله بله، صبر کردیم. من یادم اون زمان آقای رضویان، آقای شفیع جم از پیشکسوت های ما سینمای کمدی رو برافته داشتن، یعنی بیشتر اونها کار میکنن که تو هفتم شما خیلی بررسی کردی. 18 تا فیلمنامه پیش من اومد، 18 تا فیلمنامه به من، هیچ کدوم دوست نداشت. که اولیش آل بود قبول کردی؟ هیچ کدوم دوست نداشت و شاید پسندازم به اجاره یک ماه هم نمیرسید دیگه، ولی من وارد بازی چیز نشدم. صبر کردم. آل آل چه اتفاقی بود؟ بهرام بهرامیان ساعت شنی رو ساخته بود، علی معلم بود تو سینما و هست توی رسانه و تهیه کننده خوبی، آدم باسوادی. بهرامیان آدم باسوادی بود، ژان ژانری بود که من رو جدا، من رو جدا میکرد از اون قاب، جدا میکرد از اون قاب. خب گفتم باش، با کمترین رقم ممکن من اون کار رفتم بازی کردم. الان صبر در مورد پیشرفت نداریم، یعنی وقتی میبینیم یه جوونی مثلا توی 24 سالگی پیشرفت میکنه، بعد میگیم اون چیکار کرد اینجوری، راه خودمون رو نمیریم. منظورم رو کامل تونستم برسونم. هر کسی راهی داره برای رسیدن به چیزی که اگر از اون راه بره انقدر شیرینه، ولی ممکنه شکلش خیلی فرق بکنه. یعنی شما میتونید بهترین بازیگر یه شهر باشید، بهترین بازیگر یه ایران باشید، جفتش یه لذت میده اگر راه خودتون باشه، اگر راه خودمون باشه. ولی اگر خب این کلش یه تمعیه، ما میگه آقا تمع نکنیم دیگه. یک این، دو این که ما نسل شما خب یه به قول بچه ها خیلی سوخت، مال ما کمتر سوخت. این جدیدی ها که اصلا هیچ جدیدی چیزی نه داده، برای داستان دیگه جدیدی. مال شما داستان دیگریست. شما هر حرفی میزنید یه مدرک تو اینترنت تو لپتاپ دارید که به خانواده‌هاتون نشون بدین و خانواده‌هاتون درکتون بکنن با شما را بیان. ما خیلی چیزا، همه چیز برامون ممنوع و فلان بود، اما با ترس و لرز کشف کردیم دنیا رو. شما دنیا رو گشتن جلوتون. این باعث نشه بیقید بشیم در این جهان. یعنی ما با چارچوب اومدیم رسیدیم به یک جهانی که چارچوبمون رو بازتر بکنیم در بازیگری، در بازیگری. حالا این نوع شوخ کردن ها، این نوع زوخ که این جهان به این بزرگی رو بهتون دادن، ازش استفاده بکنیم، توش غرق نشیم. ببین یه جمله هست خیلی جالبه، میگن معتاد تو آبی که عارف تو شنا میکنه غرق میشه. ببین آب یکیه ها، یکی از دلایل اعتیاد همینه، خیلی فرق نداره. نقطه درک تو نسبت به جهان تغییر میکنه، همینه. شما هر موقع نقطه ببخشید خیلی صریح داره میگیم عرفان با این، ولی اونجا غرق میشین. این اینترنت منظورم اینه، غرقمون نکنید، تو شنا کنید. ما نداشتیم، ما یه اسپاسمای زیادی داریم. شما میتونید بازیگر خیلی بهتر از ما باشین، خیلی قوی تر میتونید باشین، ولی به شرط اینکه طمع نکنید. یعنی از جایی کسی رو نخواهیم وایسین. من هیچ وقت واقعا نخواستم جایی کسی وایسم، خیلی برام عجیب بود. یعنی حوصله خیلی معقول حرکت کردی، یعنی آره حسودی مثلا نداشتم. آره این نکته خیلی معقول حرکت کردی، کمتر مصاحبه کردی، کمتر جنجال حاشیه‌ای پیرامونت بوده و من از این نظر خیلی خوشحالم که حاشیه نداشتی، بازیگر بدون حاشیه‌ای بودی. من باشون کار کردم میدونم و همچنان هم بدون حاشیه داری به کارت ادامه میدی و کارت هم خیلی دوست داری و الان مثل که آخرین فیلمی که بازی کردی با همایون اسدی هم کار کردی، لذت بردم. یکی از فیلمایی که من خیلی لذت بردم سر صحنه فیلم برداری. ببینید آقای جیرانی 134 تا سکانس فکر کنم 102 تاش من بودم. چه خوب. خب هر روز آفیش، هر روز کار، ولی باور کنید یک روز خسته نشد. وقتی دادم کار دوست داشت خسته نمیشه دیگه، و وقتی کار تموم شد دلم تنگ میشه.
رول شخصیتی که داری بازی میکنی شخصیتی هست که تو کار تو تازه باشه؟ آره خیلی تازه است، چون من به شدت علاقمند شدم به انسانهای معمولی. من سینما به نظر من، اون چیزی که در مورد سینما گفتید که الان ببینید سینما اسطوره‌سازی همیشه باید باشه، خیلی هم خوبه. اصلا سینما یعنی اسطوره‌سازی، شما وارد یه جایی میشید مثل یه معبد دیگه، آدم‌ها همیشه چندین برابر. ولی باید امکانات این رو داشته باشین، یعنی سینمای هالیوود. الان سینمای ما به نظر من اگر بیاد به سمت اروپا، یعنی سینمایی که تقریبا سینمای مینیمالیه، اصطلاح میگیم آمریکایی نیست، قصه محور بشه، خیلی کمک میشه به سینمای الان ما. چون ما توان این رو نداریم واقعا با اسطوره سازی که اون ور داریم رقابت بکنیم، ولی توان این رو داریم که با فیلم سازای مینیمال دنیا کاملا رقابت خیلی خوبی داشته باشیم. استعداد خیلی خوبی تو داخل بسیار. هست بله. که دنبال چون امکاناتشو نداریم بی خود وارد اون فضای قهرمان درست کردن رو نمیدونم این چیزا نشیم، به نظر ما صنعتی نیستیم که وارد سینمای حادثه بشیم. و در واقع چون سرمایه‌گذاری رو سینمای قصه گو، فیلمنامه خوب اول شرط باشه، نه نقش خوب. یه موقعی بود مثلا نقش خیلی سوار بر فیلمنامه بود. این به نظر من چیزی که هست. تو فیلم آقای اسدی اتفاق خیلی ویژه این بود که من وقتی فیلمنامه رو خوندم رفتم بهشون گفتم آره فیلمنامه خیلی معمولی بود، آدم خیلی معمولی بود. خدا این چه کاری میکنه؟ بسیتون کار قرار نیست بکنی. بعد دیدی کار نکردن خودش خیلی بازیه، خیلی سخت تره. خیلی سخت بود، من سخت در این کارم این بود که تو کاری نکنی ولی بازی کنی در یه نقش. در کار آقای اسدیان بود، چون یه کرکتر فوق العاده معمولی رو باید بازی کنی، در این حال که قصه ای که رو دوشون آدمه قصه بار سنگینیه. یعنی اتفاق خیلی جذاب برای من این بود که آقای اسدیان چقدر خوب نیست. من نمیدونم تایی کار چیم، شما میدونید فیلم رو در سالن باید با مردم دید. اصلا من همیشه گفتم بره وگر نه قبلش رو با مردم نیدی اصلا قضاوت ما داریم ما داریم در مورد چیزی که اتفاق افتاده است حرف. آره حس حال خودت رو میگی از اون جایی که بار آدم، ببینید بار بزرگ بر شانه های یک انسان معمولی، این خیلی نقشه بود که من خیلی دوستش داشتم. آقای اسدیان خیلی مسلط بود. امیدوارم فیلم خوبی بشه، نه اینکه برای من بشه، الگویی بشه ازش ساخته بشه. یعنی تو برای اولین بار رول آدم معمولی رو بازی کردی که حالا قراره که کاری نکنه ولی در این حال اتفاق مهم میرم در قصه پیش میبره. آره من البته من سبکم ذره فرق میکنه. من مثلا یه فیلمی میتونم اسم فیلمش کار نرو ببرم، من در دنیای تو ساعت چند است، من این فیلم رو چندین بار وقتی نگاهشم میکنم مثلا من کاری به بازیگر ندارم، کاری یه زندگی معموله، یک زندگی معمولیه یه باری، ولی آدم میتونه که یک از یک زندگی معمولی و یک قصه معمولی زندگی خودش رو اسطوره بکنه، به جای اینکه خودش اسطوره باشه بر زندگی معمولیش. نمیدونم تونستم تفاوت رو برسونم. ما خیلی پدرام و مادرام و خیلی آدمای معمولی. اون فیلمی که گفتی بسیار فیلم عاشقانه است که خیلی مدیون دو بازیگره که کاملن. کنار هم قرار گرفتن. کاملا نه کتمان نمیشه که کارگردانی بسیار خوب صفی یزدانیانه، ولی دو تا بازیگر خیلی جون بله، دادن. بله جونی دادن. ببینید جهان خودشون قشنگه. آره جهان خودشون اومده تو فیلم. ولی خیلی داد جامعه این جاره. این جهانی که آوردن تو فیلم کاریه که باید انجام بشه، یعنی فیلمسازها یه همچین فرهنگی رو معرفی میکنه. این جهان رو وقتی من نگاه میکنم من خیلی ملموس بود، من میشناختمش. ولی اگه قرار باشه این رو چیز بکنه، آقا با این آدم یه عمر جهان الان رو اینه. آقای جیرانی بله شعرم میخونی کتابی شعر نه شعر معموله شعر معموله. وقتی خواستی مثلا فیلم شهر داده بازی کنی شعرهای ابتهاج و اخوان ثالث اینا رو خوندی راجب کوره تا بله. یعنی عرضم به حضورتون که خب اون اشعار رو میگم اونو بر خودم برنامه گوشته بودم، یادم روش مینوشتم، تاریخ ها رو میخوندم، یه دور میخوندم. ولی اینکه رو شعرخوانی نه تقریبا میتونم بگم که مسلط بودم. ترانه گوش میدی؟ نه ترانه... اصلا موسیقی گوش میدم ولی ترانه گوش نمیدی زیاد؟ نه ترانه ای نیستم. موسیقی کلاسیک گوش میدی؟ موسیقی کلاسیک گوش میدم
و عرضم بود مثلا کنسرت نمیتونم، کنسرت نمیرم. میری کنسرت؟ اصلا نمیری کنسرت؟ حالا نرفت، یه دونه رفتم، اونم کنسرتی بوده که کیتارو ژاپنی اومده بود. کنسرت ایرانی نرفتی؟ کنسرت خواننده ایرانی نه متاسفانه دعوتت کردن نرفتی؟ بله بلنش. پس ترانه گوش نمیدی؟ صدای خواننده رو دوست داری؟ صدای خواننده خب آره، خود محسن هم دوستمه. محسن چاوشی؟ آره سعید که حالا معروف همای. خیلی ببین اساتید موسیقی ما دوره خودمون مثلا استاد شجریان، همایون شجریان، خیلی خوب. میگم موسیقی رو گوش میدم، ولی اینکه برم پیگیر، منظورم گوش نمیدم، معنی پیگیری موسیقی. یه تو اتاقت وسایل صوتی داری که مثلا بذاری با موسیقی بخوابی یا با موسیقی؟ نه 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 اصلا نه. هیچ کدوم از نه نداری؟ موسیقی رو فقط لحظاتی که کاری نمیکنم گوش میدم، یعنی یه کاری که دارم میکنم موسیقی گوش نمیدم. یعنی موسیقی دارم وقتی بیکاری تو چیکار میکنی؟ ببین من یه ذره وقتی بیکاریم کار مختلفی کردم تو چند سال، در نهایت به این نتیجه رسیدم بهترینشون ورزشه. چه خوب؟ به نظر من. ببینید من وقتی بیکاری کتاب زیاد، خیلی زیاد میخوندم، موسیقی میگم شروع کردم به کارهایی که ساز میزنی اصلا تو؟ نه نه، ولی بلدم به هر سازی برخصم. ولی ساز نمیزنی؟ نه. آره اینجا اختم دیگه علاقه من نشتی که ساز بزنی؟ نه علاقه من نشتی ساز بزنی؟ نه نه ساز. در موقع بیکاری پس ورزش میکنی؟ ورزش خاصی؟ نه ببینید من کوه، یعنی پیش میاد کوه میرم، کوه حالا میگم فوتبال هم بازی میکنی؟ بقول بچه ها تا قله میرم فوتبال که همه یکی شوت بلدم بزنن. بله بعد بازی میکردم چون یه ذره. الان بازی نمیکنی فوتبال دیگه؟ نه چون وقتی بازی میکنم احساس میکنم دوباره 5 تا بچه افتادن به جون هم، من حوصله ندارم 5 تا بچه بازی کنم، تک میزنن و فلان. بابا اومدیم دیگه بازی کنیم بریم دیگه با هم دعوا. استقلالی هستی یا پرسپولیسی؟ نگیم فرقی دیگه نمیکنه. بچه بودیم خوشمون میومد. بچه بودی کدوم استقلال بوده پرسپولیس؟ پرسپولیس خوشمون میومد. پرسپولیس الان نه. الان دیگه به نظرت فرقی نمیکنه؟ من پرسپولیس استقلال باور کنی گاهی اصلا فوتبالشون نمیبینم، یعنی بیکارم ها، میدونم بازی دارم ولی ممکنه برم غذا درست کنم، حساس نیستم به این موضوع. فیلم خارجی میبینی؟ فیلم خارجی هم میبینم ولی سریال بیشتر. آخرین فیلم سریالی که دیدی؟ همین دارم گیم آف ترون رو میبینم. بله چه خوب. سیزن چند داری میبینی؟ من سیزن شروع کردم دو هم. دوی از اول شروع کردی؟ آره آره آره. فیلم خارجی؟ سریال خیلی دوست دارم. فیلم خارجی بهتون بگم نه، چند تاشو گرفتم که تازه بشینم ببینم. چون بازیگر خارجی چی دوست کدومش تو ذهنت مونده؟ تو البته یک نسلی هستی که میخوری به بازی‌های بازی. آره من ولی بازی بازیگری که خیلی دوست دارم جولیا رابرتس رو من خیلی دوست دارم. تو مردا توی زن دنی دلویز خیلی برام شیرین بود، ولی دیکاپریو رو به خاطر بازی‌هایی که کرد و مسیری رو که طی کرد خیلی برام قابل احترام. از بود برگشته دیدی ازش این فیلم آخرش؟ نه نه همینو گرفتم که ببینم. خدا شو کپی ببین رایت هم ببین شرسه بهتر بازی کرده یا دیکاپریو. تو مسکی در فستیوال فجر یه بار برای کیفر کاندیدا شدی دیگه؟ آره فجر نه، کیفر نه، کیفر برای منتقدین شدم، برای فجر یه کاشغانی سادی آقای سامان مقدم بود، برای فیلم شما هم خانه سینما بود. خانه سینما بود، یعنی چند تا کاندیدا شده ولی هنوز سیمرغ رو نگرفتی دیگه، باید امسال سیمرغ رو بگیری دیگه. جایزه معمولا چیزی که به تحفه به بازیگر داده میشه، خیلی مهم نیست. نگه مهم نیست، بعد جایزه رو بگیری باید بگی مهمه دیگه. الان جایزه واقعا فکر کردید من قبلش مثلا میام در مورد جایزه میگم نه، بعدش میرم اونجا بغض میکنم؟ اگرم باز بکنم ممکنه مطمئن باشید بقیه ها سر کار گوشت. من چند تا اسم میگم، چند تا بازیگر میخوام، میخوام یک کلمه راجع بشون، یه جمله بگی راجع بشون، زیادم طولایی نگیم. ابوالفز پورعرب قدر خودشون ندونست. نیکی کریمی قدر خودشون دونست. مرسی. مهناز افشار. مهناز افشار چی درستی؟ چه کلماتی باید به کار ببرم؟ من از افشار من یاد آتش بس میفتم. باران کوثری بازیگری فوق العاده پرتلاش و خوب. الناز شاکردوست یادم دیگه نمیاد. چی؟ یادم نمیاد. پگاه انگرانی
پگاه آهنگرانی تنهای تنهای تنها حامدی بهداد حامد بهداد من خیلی دوست دارم که دوباره اون بهداد یاغی بازیگری دوباره اونجوری باشه. نمیدونم، حامد یک کاریزمای عجیب و خیلی خوبی داره برای بازیگری، ولی امیدوارم دوباره همون حامد. نوید محمدزاده بازیگر که نقشش رو داره پرفکت بازی میکنه، ولی نوید دقت کن سایز زندگی رو عوض میشه. امیدوارم تو همین بازیگر بمونی. کتایون ریاهی خدا هر جا هست حفظشون کنه. کرامتی خانم کرامتی خانم مهتاب کرامت تایید کننده شده. پولاد کیمیایی پولاد هم یادم دیگه نمیاد. سام غریبیان پسر آقای غریبیان. پانتا بهرام هر جا هست احترام میذارم به هنر ناب بازیگری ایشون. لیلا حاتمی لیلا حاتمی سخته، چون همیشون هم پدر محترمشون همزمان میان. به نظر من پرشمدار بسیار شایسته برای پدر اون بزرگی و سینمای ما هست. علی مصفا بسیار قابل احترام، چون من یه بار ایشون رو دیدم از نزدیک، خیلی قابل احترام. هدیه تهرانی دلمون براشون تنگ شده. و مصطفی زمانی حقه باز. مرسی.